شاید یکی از بزرگترین دلایل قصه و ناراحتی و حتی افسردگی ما آدم‌ها اینه که هیچ وقت در لحظه زندگی نمی‌کنیم و قدر اکنون خودمون رو نمی‌دونیم. ما آدم‌ها همیشه در حسرت کارهای نکرده و زندگی نزیسته گذشته و نگران و مضطرب آینده‌ای هستیم که هنوز نیامده و دائم ترس از این داریم که فردا و فرداها چی میشه و قراره چی بر سرمون بیاد. گذشته هر چی که بوده گذشته و تنها باید ازش درس بگیریم. آینده هم که هنوز نیامده و شاید اصلا هم نیاد. ما فقط مالک امروز خودمونیم و روی اون تسلط و کنترل داریم و تنها با ساختن امروزمونه که میتونیم فردای بهتری داشته باشیم. پس رمز خوش‌زیستن اینه که امروزمون رو دریابیم و قدر اکنون به همین لحظه هایی که توش هستیم رو بدونیم و سعی کنیم که بهترین شکل ازش بهره و لذت ببریم. چه خوب میگه عماد خراسانی که امشبی را که درانیم غنیمت شماریم، شاید ای دل نرسیدیم به فردای دگر.